درود. به پادکست طاقچه خوش اومدید. ما تو فصل اول پادکست طاقچه به معرفی کتاب‌های مطرح معماری میپردازیم. هر قسمت یا هر اپیزود از این پادکست موضوع یک کتاب مطرح و مفید معماریه. البته تو طول هر قسمت از پادکست قرار نیست فقط به کتاب اشاره کنیم. در حالی که برداشت آزادی از کتاب داریم، قراره با موضوعات مشابه که در راستای موضوع اصلی کتاب هستن هم با هم صحبت کنیم. معماری و نوشتن. تو این اپیزود پادکست قرار راجع به اهمیت نوشتن برای معماران صحبت کنیم و نگاهی داریم به کتاب معماری نویسی که با عنوان اصلی How Architects Write توسط دو نویسنده به اسم تام اسپکتور و ربکا دمرون نوشته شده. این کتاب توسط دکتر مهشید معتمد به زبان فارسی هم ترجمه شده. این تصویر جلد ویرایش اول این کتاب هست. تو ویرایش دوم کتاب قسمت‌های مفیدی به این کتاب اضافه شده و ترجمه‌ای که در دست ماست خوشبختانه ترجمه ویرایش دوم کتابه که مطالب گسترده تری را در بر میگیره. دوستان عزیز، طاقچه فقط یک پادکست صوتی نیست، بلکه ما هم نسخه تصویری و هم نسخه صوتی از پادکست را تهیه می‌کنیم. پس اگر تو بعضی از قسمت‌های پادکست قرار بود معرفی تصویری داشته باشیم، پیشنهاد می‌کنم که نسخه تصویری پادکست طاقچه رو هم مشاهده کنید. ضعف در نوشتن در بدنه جامعه معماری تو همه جای دنیا دیده میشه. معماران نسبت به بسیاری از متخصصان و فارغ التحصیلان رشته‌های دیگه معمولاً برای نوشتن ضعف دارن و کمتر سعی میکنن سراغ اون برن. اما چالش‌هایی که باعث این ضعف شده چیه؟ یکی از مهمترین دلایل اینه که معماران به خاطر اینکه طراحی فرایند وقتگیریه، معمولاً وقت کافی برای نوشتن و یا بازبینی نوشته هاشون ندارن. از طرف دیگه تو برنامه‌های آموزشی معمولاً واحدی برای آموزش نوشتن برای معماران وجود نداره. یکی دیگه از دلایل این چالش ابهامی است که تو نوشتارهای معماری وجود داره. ابهام لازمه خلاقیته، اما وقتی به مقدار زیاد در نوشتار وجود داره باعث میشه که پیام متن به مخاطب به اندازه کافی منتقل نشه. خبر خوب اینه که نویسندگان این کتاب اومدن راهکارهایی رو پیشنهاد دادن که به معماران کمک میکنن بهتر بنویسند و با ترکیب طراحی با مهارت‌های نوشتن جایگاه بهتری در حرفه خودشون داشته باشند. درسته که طراحی محصول نهایی فرایند معماری است، اما معماری و نوشتن مکمل یکدیگه هستند. در مراحل مختلف فرایند طراحی به صورت متناوب نوشتن و طراحی همدیگر رو کامل می‌کنند. ما ایده ها و کانسپت های خود را با کلام یا نوشتار بیان می‌کنیم. از طرفی نقد کانسپت ها و یا به کارگیری اونها در طرح دوباره با نوشتار یا کلام صورت میگیره. نتایج نهایی کارمون رو با نوشتار یا کلام به مخاطب که ممکنه یک معمار، یک منتقد یا یک استفاده کننده باشه منتقل میکنیم. اینکه چطور باید بنویسیم مسئله خیلی مهمیه که تو این کتاب مورد اشاره قرار گرفته.
نوشتن در معماری ژانرهای مختلفی داره. ما بعضی موقع‌ها برای یک پروژه درسی داریم می‌نویسیم، بعضی موقع‌ها یک مقاله علمی داریم، ممکنه یک پروژه رو بخوایم به کسی معرفی کنیم، برای پیمانکار بنویسیم و یا مکاتبات فنی برای یک پروژه داشته باشیم. نوع مخاطب بر ژانر نوشتار معماری تأثیر میذاره. به طور کلی ما دو دسته مخاطب برای نوشته‌های معماری داریم. یا مخاطب متخصص معماری، یعنی منتقد، مدرس معماری، دانشجو معماری یا همکار معماری ماست که از اصطلاحات فنی رشته ما کاملا باخبره. و یا اینکه برای کسی می‌نویسیم که خیلی با تخصص معماری آشنا نیست، مثلا پیمانکاران، مردم عادی و یا کسانی که قرار پروژه رو بهشون معرفی بکنیم. برای هر کدوم از این ژانرها باید از ادبیات مخصوص به خودش استفاده کنیم. مثلا اگر مخاطب ما جامعه معماری هستند، میتونیم از ادبیات مختص به خود معماران و اصطلاحات پیچیده خودشون استفاده کنیم. اما اگر قراره برای یک پیمانکار ساده و یا مردم عادی مسائل معماری رو توضیح بدیم، قاعدتاً ادبیات نوشتاری ما باید فرق بکنه. این نکته ظریف اگر مورد توجه قرار نگیره ممکنه باعث قضاوت در مورد معمارها بشه. اگر معمار برای مردم عادی داره می‌نویسه ولی از ادبیات متناسب اونها استفاده نکنه و از کلمات غامض و مبهم استفاده کنه، ممکنه به عنوان یک فرد حراف تلقی بشه. اما اگر برای یک مجله تخصصی معماری می‌نویسیم، باید از دایره واژگان تخصصی معماری به اندازه کافی اطلاع داشته باشیم تا بتونیم منتقد رو تحت تأثیر قرار بدیم. خب، اشاره کردیم که نوشتن در معماری ژانرهای مختلفی داره. ما ممکنه برای یک متخصص معماری بنویسیم یا برای کسی که خیلی با اصطلاحات تخصصی معماری سر و کار نداره. ممکنه یک مقاله علمی بنویسیم، ممکنه یک گزارش برای کارگاه بنویسیم و یا اینکه پروژه رو برای عموم مردم بخوایم توضیح بدیم. تو این کتاب تو فصل‌های مختلفش به انواع مختلف این ژانرها اشاره شده. نگاهی میکنیم به فهرست کتاب. کتاب در بخش اولش راجع به این صحبت میکنه که معماران چگونه مینویسند و بعد در قسمت‌های بعدی ژانرهای مختلف نوشتن رو بررسی میکنه. تهیه دفترچه طراحی، نوشتن مقالات تاریخی، نوشتن شرح پروژه ها، نوشتن برای فضای آنلاین، گزارش‌های تحقیقی و تحلیل‌ها، اسناد حرفه‌ای، بیانیه‌ها، فلسفه‌های طراحی، مقالات و مانیفست‌ها و نگارش رساله و پایان نامه. در واقع اینها ژانرهایی هستند که تو این کتاب پیشنهادهای خوبی داده شده که در هر کدام از این ژانرها چگونه بنویسیم. اما نوشتن در معماری چه اهمیتی داره؟ ما با نوشتن میتونیم ایده ها، مفاهیم و کانسپت هایی رو که در ذهن داریم به مخاطب منتقل کنیم. این مخاطب ممکنه داور مجله‌ای باشه که یک مقاله تخصصی برای اون نوشتیم، ممکنه استاد یا داور پایان نامه ما باشه، ممکنه مشتری باشه که شرح توجیهی کار رو برای اون می‌نویسیم، یا مسئول دولتی که برای یک طرح شهری داریم پیشنهادی رو بهش میدیم. اما اهمیت نوشتن فقط به مرحله طراحی ختم نمیشه. در حین اجرای پروژه هم نیاز هست ما بنویسیم. برای مستندسازی پروژه ها، گزارش هایی که نیاز هست به سازمان های ذی‌ربط ارائه بشه، مانند نظام مهندسی و شهرداری، و یا مکاتباتی که برای مستندسازی پروژه ها انجام میشه. این مکاتبات اهمیت خیلی زیادی دارن، چون علاوه بر این که به فرایند اجرای ساختمان کمک میکنن، بعضی موقع‌ها تو مسائل حقوقی هم به داد معمار میتونن برسن. همچنین خوب نوشتن میتونه تفکر خلاق رو توسعه بده. نوشتن و خلاقیت
مکمل همدیگه هستند. فرایند نوشتن با فرایند طراحی شباهت خیلی زیادی داره. در هر دو ما ایده ها رو تو ذهن میاریم، بعد به کاغذ میاریم، بازبینی میکنیم و اصلاح میکنیم تا در نهایت به چیزی که میخوایم برسیم. معمولاً کسانی که بهتر مینویسند، بهتر ایده ها و کانسپت های خودشون رو بیان میکنند، بهتر و خلاقانه تر هم طراحی میکنند. این مسئله رو ما تو مسابقات معماری هم میتونیم ببینیم. کسانی که ایده های زیبایی به ذهن آوردن و با نوشتار در کنار طرح‌هاشون به خوبی در مورد کانسپت و ایده خودشون توضیح دادند، در بسیاری از موارد موفقیت بهتری هم کسب کردند. یکی از پیشنهادات خوبی که تو کتاب معماری نویسی داده شده، داشتن یک دفترچه طراحیه. داشتن این دفترچه به خصوص به معماران جوان کمک میکنه که تو حرفه خودشون بتونن روز به روز بهتر باشن. این دفترچه فقط به اسکیزهای روزانه اختصاص نداره، بلکه ترکیبی هست از طراحی و نوشتن. به این ترتیب که شما هر موضوع یا آبجکتی رو که براتون جالبه ازش طراحی میکنید، ولی در کنار اون با یک تفکر انتقادی در مورد اون مینویسید. مثلا از خود سوال میکنید که چرا طراح این طرح رو استفاده کرده؟ چرا از این متریال استفاده کرده؟ چه ایده یا کانسپتی پشت این طرح بوده؟ چه استنباطی و یا چه احساسی دارید از اون طرح؟ و یا اینکه طراح خواسته به چه سوالاتی جواب بده و چقدر تو جواب دادن به این سوالات موفق بوده؟ و یا اینکه همینطور چه نقدهایی به این طراحی میشه داشت؟ به مرور وقتی مینویسیم و وقتی ترسیم میکنیم، این دفترچه طی سالیان مختلف میتونه ایده ها و کانسپت های نابی برای طراحی های خود ما بده. بنابراین با تداوم ترسیم و نوشتن در این دفترچه میتونیم بیان ایده ها رو تو خودمون تقویت کنیم. اینکه هر اثر معماری چگونه میگوید، چگونه سخن میگوید و چگونه به سوالات پاسخ داده و پس از مدتی میتونیم بیان شخصی خودمون رو برای ارائه ایده ها داشته باشیم. معماری که چنین دفترچه طراحی رو داشته باشه و در طی سالها مفاهیم و ایده ها رو در کنار تصاویر نوشته باشه، وقتی که میخواد ایده بده به راحتی یک بانک اطلاعاتی قوی داره از ایده هایی که به ذهنش میتونه رسوخ کنه و اینکه چگونه میتونه این ایده ها رو به تصویر در بیاره. از طرفی وقتی ما در مورد هر اثر معماری هم مشاهده میکنیم، هم ترسیم میکنیم و هم مینویسیم، تفکر تحلیلی و انتقادی بهتری در مورد معماری میتونیم داشته باشیم. در بخش دیگه‌ای به نوشته‌های تاریخی یا معرفی آثار یا سبک‌های تاریخی اشاره شده. ما تو دوره‌های دانشگاهیمون با نقد بنا آشنا هستیم. اما روشی که تو این کتاب توضیح داده میتونه از نقد یک بنا یک روش کاملاً علمی بسازه که در واقع اون رو تبدیل به یک اثر پژوهشی قابل انتشار کنه. نوشتن در مورد یک اثر معماری یا سبک معماری تاریخی فقط توصیف اون نیست، بلکه میتونه همراه با سوالات و فرضیه هایی باشه که نوشتن ما رو شکل بده. وقتی که ما اصولی در مورد یک بنای تاریخی بنویسیم، حاصل نوشتن ما در واقع یک پژوهش علمی قابل انتشار هست که ساختار داره و میتونه نقد بشه. به این ترتیب وقتی ما در مورد یک موضوع تاریخی معماری می نویسیم، باید بدونیم مطلب رو از کجا شروع کنیم، چطور پاراگراف ها رو تنظیم کنیم و چطور به نتیجه برسیم، چطور استدلال کنیم، چطور مقایسه کنیم و چطور فرضیه بسازیم. مقوله دیگه‌ای که نوشتن در معماری اونجا خیلی اهمیت داره
شرح پروژه یا توصیف پروژه هاست. ضعفی که تو این حوزه دیده میشه اینه که تو شرح بسیاری از پروژه ها به توصیفات مختصر چند کلمه‌ای مثل لوکیشن پروژه، موقعیت پروژه، متراژ پروژه، سازه پروژه و چند خط در مورد ایده پروژه که خیلی مبهم هستند بسنده میشه. اما در کتاب معماری نویسی فصلی از کتاب در مورد نوشتن شرح پروژه اختصاص پیدا کرده. برای نوشتن شرح پروژه اول باید مخاطب مشخص شه، مخاطب درونی یا مخاطب بیرونی. مخاطب درونی منظور اینه که نوشتن برای درون جامعه معماران صورت میگیره، مثل نوشتن برای منتقدین معماری، مسابقات معماری و همکاران. و بیرونی منظور خارج از جامعه معماریه، مثل کارفرما و یا عموم مردم. مسلماً توصیف پروژه برای این دو گروه با هم متفاوته. این پروژه ممکنه پروژه‌ای باشه که خودمون طراحی کردیم برای کارفرما یا برای مسابقات. توصیه‌ای که اینجا شده اینه که از توضیحات چند کلمه‌ای و توصیفات مبهم پرهیز کنیم. نوشتن یا توصیف پروژه باید ساختار داشته باشه. مقدمه، تحلیل و نتیجه گیری. باید به اهداف و سوالاتی که باعث شده پروژه به این شکل طراحی بشه اشاره کنیم. همچنین بیان کانسپت ها به جای ابهام تا جایی که میشه باید وضوح داشته باشه. ارتباط فرم و ارتباط ایده ها به خوبی باید تو نوشتار ارائه بشه. اینکه ایده یا کانسپت چطور به فرم تبدیل شده باید طوری واضح باشه، چه برای مخاطب معمولی اگر برای اون می نویسیم، چه برای مخاطب خاص که معمار هست، که برای هر دو کاملا قابل فهم باشه. حتی اگر در توصیف پروژه یک پاراگراف بنویسیم، اون پاراگراف باید ساختار داشته باشه، جمله مقدمه، بدنه پاراگراف و نتیجه گیری پاراگراف و همه اینها کمک کنه که به بهترین شکل پروژه رو معرفی کنیم. در شرح پروژه خیلی لازمه که دایره واژگان معماری ما گسترده باشه. برای توصیف فضاهای معماری از نام دقیق اون استفاده بکنیم. برای توصیف ایده ها از کلمات واضح و جا افتاده استفاده کنیم. در متن کتاب نمونه هایی از شرح پروژه ها که به صورت ضعیف ارائه شده و بعد بهبود اون برای خواننده مثال زده شده. اما نوشتن در فضای مجازی، اتفاقی که این روزها خیلی برای معمارها میفته. بستر اینترنت، چه شبکه‌های اجتماعی و چه وبسایت‌ها میتونه بستر مناسبی باشه برای معرفی معماران و پروژه‌های معماری. هرچند بسیار از این شبکه‌های اجتماعی باعث اتلاف وقت بسیاری از معماران و شرکت‌های معماری شده، اما استفاده خوب از این بستر میتونه موفقیت معماران رو افزایش بده. چیزی که مهمه اینه که متناسب با اون میدیا و بستری که براش مینویسیم محتوا تولید کنیم. همچنان اشتباهی که عمدتاً اینجا صورت میگیره، یک لیست از اطلاعات خام که تو هر پروژه به صورت تکراری ما میبینیم، مثل همون متراژ و موقعیت و کارفرما و مشابه اون، در توصیف پروژه ها و شرح پروژه ها تو بستر آنلاین هم وجود داره. روش درست ارائه محتوا و نوشتار معماری در شبکه‌های اجتماعی و وبسایت ها اینه که به صورت لایه‌ای اطلاعات رو منتقل کنیم. به عنوان مثال، بستری مانند اینستاگرام محدودیت‌ها و امکانات مخصوص به خودش رو داره، ولی میتونه در یک نگاه لایه‌ای یک لایه از اطلاعات اولیه رو به مخاطبین ما ارائه کنه. تکمیل کننده اون میتونه یک وبسایت باشه. تو وبسایت بدون شلوغی بیش از حد میتونیم به صورت لایه‌ای اطلاعات رو در مورد معمار، پروژه‌هاش و یا تیم اون منتقل کنیم. همچنین مجلات آنلاین و وبلاگ‌ها بستر مناسبی برای نوشتن در مورد معماری و پروژه‌های معماریه. برای یک معمار، برای اینکه حضور آنلاین به بهترین شکل صورت بگیره،
بهتر از رنج وسیعی از ابزارهای آنلاین استفاده کنه و در هر کدوم متناسب با خود اون کار کنه. ابزارهایی مانند اینستاگرام، وبسایت، وبلاگ، مجلات آنلاین تکمیل کننده همدیگه میتونن باشن و به معمار یا شرکت‌های معماری میتونه کمک کنه به صورت لایحه‌ای اطلاعات پروژه‌های خودشون رو به مخاطبین ارائه کنن. جای دیگه که خیلی از معماران و دانشجویان معماری ممکنه با نوشتن سر و کار داشته باشن، تهیه مطالعات و برنامه‌ریزی در مورد پروژه هاست. یکی از نکاتی که در تهیه مطالعات معماری وجود داره اینه که هر آیتم، هر بخش و هر تصویری که انتخاب می‌کنیم حتماً باید در راستای اهداف طراحی ما باشه و کارآمد باشه. به عنوان مثال، اگر یک نمودار حرکت خورشید رو تو مطالعات خودمون جا دادیم، در صورت این کار توجیه پذیره که در طراحی سایبان‌های بنا از اون بخوایم استفاده بکنیم. یکی از راهکارهای جالبی که برای تدوین مطالعات و برنامه ریزی تو این کتاب پیشنهاد شده، استفاده از داستان‌های کاربر یا سناریویی هست که برای هر کدوم از استفاده کننده های یک بنا که قرار براش طراحی کنه استفاده می‌کنیم. به عنوان مثال، اگر قرار یک موزه طراحی کنیم، یک داستان یا سناریو برای دانش آموزی که قرار از اون بازدید کنه، یک داستان برای کارمندی که صبح تا شبش رو اونجا قراره بگذرونه و یا یک داستان برای پرسنل خدماتی که اونجا قراره کار کنه میتونیم بنویسیم. برای یک دانش آموز از نحوه ورودش، چیزی که در بعد ورود ممکنه براش جلب توجه کنه، مسیری که توش حرکت میکنه، مواردی توی موزه که میتونه خلاقیت یا کنجکاویش رو برانگیزه و میتونیم راجبش یک سناریو بنویسیم. همینطور برای کسی که صبح تا شب اونجا کار میکنه، تایم استراحتش، تایم غذاش و تایم کارش چه فعالیت‌های مختلفی میتونه انجام بده. میتونیم در مورد این سناریو یا داستان با افراد واقعی هم صحبت کنیم و بازخورد اونا رو هم بگیریم. به عنوان مثال، وقتی قراره که سناریویی در مورد کارمند موزه بنویسیم، میتونیم با کسی که همکنون در این کار مشغول به کاره مصاحبه کنیم و سناریوی خودمون رو باهاش مطرح کنیم تا بتونیم نقاط ضعف و نقاط قوت اون رو بهتر متوجه بشیم و اصلاحش کنیم. مرحله‌ای که در نهایت تکمیل کننده مطالعات و برنامه ریزی خواهد بود، فیدبک یا بازخوردیه که استفاده کننده از فضا به ما میتونه بده که در طرح‌های بعدی و یا حتی نگهداری از ساختمون میتونه به ما کمک کنه. بخش دیگه از کتاب معماری نویسی به نوشتارهایی که برای بازاریابی و یا امور تجاری مرتبط با معماری انجام میشه اختصاص پیدا کرده. نکته‌ای که اینجا بهش اشاره شده اینه که بازاریابی به عنوان اصرار برای اینکه کارفرما بپذیره شما خدماتی رو براش انجام بدید به هیچ وجه نیست، بلکه بازاریابی از خودشناسی شروع میشه، معرفی مناسب خود و اینکه کارفرما به این نتیجه برسه که نیاز داره از خدمات شما استفاده کنه. به عنوان یک معمار یا یک شرکت یا برند معماری، شما نیازی برای معرفی خودتون یک بیانیه داشته باشید. بیانیه‌ای که شما رو از سایرین متمایز میکنه و خدماتی رو که شما ارائه میکنید به بهترین نحو بیان میکنه. این بیانیه نباید مبهم و کلی باشه. در صورتی میتونه جواب بده که به صورت واضح مشخص کنه که شما چه نیازهایی رو از کارفرما میتونید برطرف کنید. تو این مسیر گاه نیاز میشه از سابقه قبلی و پروژه‌های قبلی خودتون هم بنویسید. همون اصولی که در مورد بیانیه وجود داره، در مورد شرح پروژه‌های قبلی شما هم وجود داره. تو این شرح باید متمایز بشید و به وضوح کاری که انجام میدید و ارزش افزوده‌ای که ایجاد میکنید بیان بشه.
اما بخشی از کتاب که برای من هم جالبتر بود، بخشی هست که به نگارش بیانیه و یا مانیفست اختصاص داره. بیانیه فلسفه طراحی یک معمار و یا مانیفست اون که اشاره میکنیم دو بحث کاملا جداگانه هستند، کمک میکنه که معمار به طرز کاملا متمایزی شناخته بشه و در هر جایی که برای معرفی معمار صورت میگیره میتونه ارائه بشه، به عنوان مثال در پورتفولیو و یا شبکه‌های اجتماعی. بیانیه یک معمار در مورد فلسفه طراحی و ارزش‌هایی که دنبال میکنه هست، اما مانیفست فراتر از اون هست و نقصانی که معمار در کلیت معماری میبینه و بار مسئولیتی که بر دوش خود برای اصلاح اون احساس میکنه و بیان میکنه. یه معمار برای تدوین بیانیه خودش میتونه به کارها و تجارب قبلیش نگاهی بندازه. به عنوان مثال ایده هایی که توی دفترچه طراحی خودش بیان کرده، تجاربی که داشته و طرز تفکری که در مورد فرایند طراحی داره. اما مانیفست دیدگاه معمار و نگاه فلسفی اون رو به مقوله معماری نشون میده. به عنوان مثال لوکوربوزیه تو کتاب خودش به سوی یک معماری مدرن مانیفست خودش رو بیان کرد و اونجا گفت ریشه ناآرامی‌های اجتماعی که در عصر حاضر وجود داره اینه که معماری خودش رو با تحولات سریع صنعتی هماهنگ نکرده و همین مانیفست منجر به تغییرات گسترده در معماری و شکل‌گیری معماری مدرن شد. به همین شکل رابرت ونتوری تو کتاب خودش پیچیدگی و تضاد در معماری قطعیت معماری مدرن رو زیر سوال برد و معماری رو واقعیتی که سیاه یا سفید بود نمیدونست و پیچیدگی و تضاد رو لازمه معماری دونست، معماری که سرشار از ابهام و رمزآلودی باشه و زمینه شکل‌گیری معماری پست مدرن رو مطرح کرد. در تدوین مانیفست ممکنه علاوه بر مباحث معماری از مباحث روانشناسی، هنر، فلسفه و سیاسی هم استفاده بشه و ساختار این نوشتار معمولاً به صورت هنری و شعرگونه هست. اگر یک معمار بیانیه خودش رو در مورد فلسفه طراحی و یا مانیفست خودش رو در مورد معماری در پورتفولیوی خودش ارائه بده، همین نکته کمک میکنه از بسیاری از اشخاص دیگر متمایز بشه. آخرین فصل کتاب معماری نویسی به نگارش پایان نامه و رساله اختصاص داره. اگر دانشجوی تحصیلات تکمیلی هستید، مطالعه این بخش رو به شما توصیه می کنم، چون نکات نقص و جالبی در مورد نگارش پایان نامه در این قسمت ارائه شده. چه در شروع پایان نامه، چه شروع فرایند طراحی، همیشه سوالات و ایده هایی مطرح میشه که نتیجه نهایی رو هرگز نمیدونیم و فقط میتونیم حدس‌ها یا فرضیاتی در مورد اون داشته باشیم. تدوین پایان نامه و یا طراحی هر دو فرایند محور هستند. اگر معماری هستید که یک دفترچه طراحی داره و ایده ها و مفاهیم رو همزمان در اون نگارش میکنه، کار شما برای تدوین پایان نامه راحت تر میشه. در واقع پشتوانه نگارش ایده ها در چند سال میتونه اصالت خاصی به پایان نامه شما بده. در فرایند تدوین پایان نامه، خواندن و یادداشت برداری باید بخشی از برنامه روزمره شما بشه. این یادداشت برداری یا فیش برداری به صورت سنتی و نوشتاری با دست ممکنه انجام بشه و یا امروزه با نرم افزارهایی مانند اند نوت میتونید فیش برداری رو با ارجاع به منابع به صورت دقیق تری انجام بدید. خب، در انتهای معرفی کتاب نکاتی رو برای بهتر نوشتن برای معماران با هم مرور میکنیم. اول اینکه خوب نوشتن از خوب خوندن ریشه میگیره. سعی کنیم نوشته‌های معماری خوب رو مطالعه کنیم و از اونها برای نوشتن الهام بگیریم. این کار کمک میکنه که سبک نوشتاری مخصوص به خودمون رو پیدا کنیم. نکته دیگه ای که قبل از شروع نوشتن هدف و مخاطب خودمون رو بشناسیم
و متناسب اون برای نوشتن برنامه ریزی کنیم. در واقع بهترین راه انتقال و نوشتار برای هر کدوم از اهدافی که داریم و هر کدوم از جامعه مخاطبی که داریم متفاوته. اولین پیش‌نویس هایی که می‌نویسیم لزوماً و قطعاً کامل نیستن. باید سعی کنیم ایده ها رو هر طور که شده به کاغذ بیاریم و بعد به تدریج اونها رو بهتر و بهتر کنیم. مانند فرایند ویرایش و بازبینی که برای اسکیس زدن و طراحی استفاده می‌کنیم. نوشتن رو باید جزئی از فرایند طراحی کنیم. همونطوری که تو تدوین دفترچه طراحی اشاره شد، هر جا که چیزی رو طراحی می‌کنیم در کنارش از نوشتار و بیان ایده ها و مفاهیم و کانسپت ها هم استفاده کنیم. سادگی رو بهتره تو اولویت قرار بدیم. از اصطلاحات پیچیده و جملات و پاراگراف های طولانی برای نوشتن استفاده نکنیم. هدف از نوشتن باید انتقال پیام به ساده ترین شکل ممکن باشه و وضوح بر ابهام و پیچیدگی ارجحیت داره. و نکته آخر این که بازخورد بگیریم، نوشته هامون رو بدیم به همکاران، دوستان و معماران دیگه که بخونن و نکات منفی و مثبت اونا رو ازشون بپرسیم و این بازخورد کمک میکنه که در نوشته های بعدی بهتر بنویسیم. به امید اینکه با توجه به این نکته ها و تمرین مداوم بتونیم مهارت های خودمون رو در نوشتن به عنوان یک معمار تقویت کنیم و تأثیرگذاری بهتری در حرفه معماری داشته باشیم. در ادامه بحث نوشتار در معماری به بحث روایتگری در معماری میپردازیم. روایتگری یا داستان پردازی. در بخش مطالعات و برنامه‌ریزی اشاره کردیم که وقتی برای یک فضا قرار طراحی بکنیم میتونیم روایت‌های مختلفی از افرادی که با اون بنا سر و کار دارن بنویسیم. اما این فقط محدود به مطالعات و برنامه‌ریزی نیست. در مورد تمام طرح‌ها ما میتونیم داستان و روایت داشته باشیم. به عنوان مثال اگه قرار پارک طراحی کنیم داستان رو بیایم از دید کودک، بزرگسال، عابر، مسافر و یا هر شخصی که از اون پارک استفاده میکنه نگارش کنیم و در مجموع دید جامعی از داستان پارک داشته باشیم. و یا اگر برای کارفرما پروژه‌ای طراحی کردیم داستانی تعریف کنیم که ایده ها چگونه در این پروژه شکل گرفتن و یا اینکه کانسپت ها چگونه فرم ها را شکل دادن. داشتن روایت و داستان برای آثار معماری باعث میشه که ارتباط احساسی و انسانی بهتری با مخاطب برقرار بشه و مخاطب چه کارفرما باشه چه منتقد بنا با شما همراه بشه. این نکته رو برای همه طراحی ها، چه مخاطب شما کارفرمای شما باشه چه داور مسابقات باشه یا استادی که قرار طرح شما رو نقد کنه میتونید در نظر بگیرید. همینطور وقتی پروژه‌های خودتون رو ارائه میکنید، مثلا در پورتفولیو شخصی خودتون میتونید داستان اونها رو به وسیله نوشتار بیان کنید. داستانی که نشون میده ایده های شما چطور شکل گرفت، تجارب شما چطور در طراحی تأثیر گذاشت و یا اینکه افراد استفاده کننده از بنا چه داستان‌هایی دارن یا میتونن داشته باشن. دوستان عزیز، از شما دعوت میکنیم کانال یوتیوب پادکست طاقچه رو دنبال کنید تا از انتشار اپیزودهای جدید پادکست ما آگاه بشید. همچنین با مراجعه به وبسایت هنر معمار میتونید مطالب مرتبط با پادکست رو مطالعه کنید. نسخه صوتی پادکست ما رو از پادگیرهای مختلف میتونید گوش بدید. در انتها بخش انتخاب شده از کتاب رو با هم میخونیم. در یک مانیفست نوشته باید چیزی را که مورد بحث است سرمشق قرار دهد، یعنی یک عنصر هنری مشخص برای مانیفست وجود دارد. برای مثال استدلال لوکوربوزیه برای مدرنیسم قطعه متنی است که خود آشکارا مدرنیستی است و از بسیاری از آرایه‌های معمول نوشتاری صرف نظر کرده و افعال پرمعنا به کار میبرد، اما
مانیفست آرام ونتوری لحنی را اتخاذ کرده که رد مطلق گرایی قابل اعتراض در مدرنیسم را تجسم می‌بخشد. او چنین شروع می‌کند: من پیچیدگی و تضاد در معماری را دوست دارم و در نتیجه برخلاف لحن شدیداً واقع گرای لو کوربوزیه با شخصی سازی استدلال خود را تعدیل می‌کند. این نیاز هنری مانیفست همانطور که بعداً خواهیم دید توسط رم کولهاس در مقاله‌اش فضای هرز به طرز درخشانی مورد استفاده قرار گرفته است. اگر برای ترویج زیبایی اقتصادی می‌نویسید، پس نوشته شما باید به همان اندازه اقتصادی باشد. اگر به دنبال ترویج همه شمولی هستید، پس نوشته شما باید ساده باشد. اگر در عوض به دنبال تعالی معماری به عنوان یک فرم هنری هستید، پس هیچ محدودیتی برای پیچیدگی نوشتهتان ندارید. توصیه می‌کنیم که ونتوری را به همان روش که ما لو کوربوزیه را خواندیم بخوانید. غول‌های معماری معیارهایی را فراهم کردند که در حین نوشتن مانیفست خودتان با آنها کلنجار بروید. خوشحال میشیم اگر پادکست طاقچه رو در ادامه هم دنبال کنید. ما در هر اپیزود یک بحث در زمینه معماری و یک کتاب مرتبط رو بررسی خواهیم کرد. با امید دیدار مجدد.